روزی روزگاری در گذشته‌های خیلی نزدیک زندگی شکل دیگه‌ای داشت. شهر جور دیگه‌ای بود. خونه‌ها حیات داشت و حیات میزبان چهار فصل سال بود. هر بهار گربه‌ها و کبوترها و نقشه‌های باغچه به اهل خونه یادآوری می‌کردند که وقت عاشق شدن رسیده. تابستون‌ها با گرما و شمد از راه می‌رسید و طعم شربت سکنجبین داشت و پاییز حیات خونه را همراه با بارون و خنکای هوا و بوی نم خاک تحویل زمستون می‌داد. و زمستون همیشه سرد بود و پر از جای پاد در حیاتی که هنوز پارو نشده و بچه‌هایی که شب امتحان به معجزه بارش برف و تعطیل مدرسه ایمانی آوردند. روزی روزگاری در گذشته‌های خیلی نزدیک حیات خونه‌ها حوض داشت و هر بهار حوض منتظر رسیدن ماهی‌های سرخ سفره هفت سین بود و نگران گربه چاقی که از بالای دیوار همسایه سیاستمداران نگاه می‌کرد. اما کوچه‌ها سگ داشتند و سگ‌ها مراقب بودند تا گربه‌ها بالای دیوار بمونند و هر محله‌ای دیوونه‌ای داشت که از سگ نمی‌ترسید و همه اهل محل می‌شناختنش. دیوونه بی‌آزاری که فقط با خودش حرف می‌زد. روزی روزگاری در گذشته‌های خیلی نزدیک این شهر درخت داشت و گنجشک‌ها تعدادشون از برگ درخت‌ها بیشتر بود. راه رفتن زیر سایه درخت‌های خیابون پهلوی خطر داشت. روزی روزگاری در گذشته‌های خیلی نزدیک برف با زمستون‌های شهر من قهر کرد و دوده جاش رو گرفت. دوده گنجشک‌های خیابون پهلوی رو تارومار کرد. دوده ایمان بچه‌ها به معجزه برف رو کشت. باغچه‌ها و حیاط‌ها رو که خودمون خراب کردیم، سگ‌ها رو مأمورای شهرداری کشتن. در غیاب حوض، ماهی قرمز بعد از تحویل سال چاره‌ای جز دفع کردن نداشت. با مرگ ماهی‌ها، گربه‌های خیابون نیلوفر دچار بیماری افسردگی شدند و بدون ترس از سگ از دیوارها پایین اومدن تا جلوی فری کثیف از مردم سیب مخصوص گدایی کنن یا به قصد خودکشی خودشون رو جلوی ماشین‌های رهگذر بندازن. حوض و ماهی و باغچه و آب روون و صدای موسیقی غلطیدن قوطی خالی در جوی آب و پرنده و هوای تمیز و چشمنداز کوهستان و باران پاییزی و برف زمستونی رو به سرعت از دست دادیم و چهره محله ها و شهر عوض شد تا امروز هیچ دیوونه ای در شهری که همه با تلفن همراهشون حرف میزنن قابل شناسایی نباشه. روزی روزگاری در گذشته خیلی نزدیک همه تغییرات با رفتن برف از زمستون شروع شد و روزی روزگاری در آینده خیلی نزدیک با رفتن آخرین درخت از شهر تمام شد.